وقتی در یک خونه با ما زندگی میکنی وظیفه داری که حساب بدی، فهمیدی؟ بچه‌م کسل، بچه‌م مونده، بچه‌م دورون بیار صد فویز یوچا لیباسوی مگی جا دایم لیباسوی در کوری جزاگم گاز رجب علی ایبرانی. سلام علیکم. سلام علیکم. بچه ها آمدی؟ بله اومده. چه داری؟ دارو ما آمدی. دارو؟ زنگ زدم گفتم دارو آمدی. دارو ما آمدی. اولی هم یا شب خب هم بیزار میکنم دارون بیازم بریم یا جمعه شنیم یا پیالچه یا ناخورده زنگ میزنی که بچه هم دارون بیار چیه پای؟ بچه هم نمیشه، بچه هم نمیتونم کشتن. همی 1000% این ختونه با می کسلی میدوزین کمپیری همسوی عربی 73 ساله شده است نمیلیستین چورا میفرویا میبرویا چور تاج خودش میفرویا بالیف نمیفرویا همی بهونه را افتین هم میشینم خیلی بچه هم کسل بچه هم مونده بچه هم دورون بیار صد فویز یوچا حکم چی خوردی؟ شکمک سیره؟ من شکم 100% سیره من گفتی همون گفت که سیره این ها خیلی که زیوفت دبیر باید تو با کسل نمیدوزی همه اینجا دیگه چون گوزو بهترین اوچا؟ اینجا دایی کلیما کرتای رخم در کجای اوچا؟ خب نگاه کن میم برن همی او را آخی سوز کنن ها اوچا؟ نه بچه من نمیتونم بچه در میکنم نیست من 1000 بار میگم که همی لیباسوی من را نرسین 1000 بار گفتم که لیباسوی من در کاردار نشین من کدام چیزی که در کار میشه وافرمیا بیاوم نیست تا لیباسوی مگی جا دایم لیباسوی در کاری بچه میکنم بچه نمیدونم در کجا یک قندر خوردم تشیرین بچه کار کنین کم همه تو با هم تایی ندوزین کار کنین نکو خما پد کار میره بیچاره کار میکنه از تو بگه با می بیا کار خونه میکنه ویم یک آدم انصاف در کار بچه یک خودکش بفرش یا نکن کم خم کن در کار کن در کن همی ختونه با بیموری و با کسلی میدوزین 100% اوچه؟ چیگه؟ خب اینو چه جا؟ این چگونه آوازه داده؟ آوازت حقا همسایه ها فهمیدن قد دادوای داری این چه خیلی طرز ماشیرد میفورم دادوای میکنم بچه؟ اوه طرزی گمزده نبینم شب کجا بودی؟ شبی درست گم میشه یکی پیدا میشه دادوای چی احوال است؟ چی ایون؟ اول اینکه من در تو حسابات نمیتونم که در کجا بودم در کجا نبودم بعد خیلی فورا همون خیلی زندگی میکنم همون خیلی میگردم فهمیدی مرا؟ اوه وقتی در یک خونه با ما زندگی میکنی وظیفه داری که حساب بدی فهمیدی؟ این چگونه طرزی معاشرت با مادر اوچه‌ای که زندگیش تمام جوانیش را برای ما بخشید عمرش را خزان کرد تو امروز کلان شدی به سری پا راست میستی اکنون گم میزنی مادری که بعدی سری پدری ما در بر ما بود نخورد خودش ما را خوراند نپوشید ما را پوشاند احوالش را نمیبینی برای ما شده روی جاگه شده از امروز تو چونی گم میزنی یعنی که ما آرام ایستادم خواب کردم تو زبان برآوردی تو با بسری مرا دست میبرداری تو بسری مرا دست میبرداری تو میدونی که من مردی خونه ایم تو میدونی که شما در سایگی من زندگی میکنی راست گفتی در سایگی تو زندگی داریم
نه که من کار میکنم. من با سری زن بودنم من میبرم کار میکنم. من پولی کوارتیرا میتیم. من ای قفای مادر بانیسا میروم. من داروشا میخرم. من پولی سیویل میدیم. خوب مردک کیست؟ تو با عیش عشرت خودت با شبگردی خودت با جورا بازی خودت سرگردانی بزگاه میزنی ها؟ دخترم جنگ نکنین، التماس جنگ نکنین. ایسی مادر جان شما خودتون را عصبی نکنین. باز دولینتون بلند میشود. باز گوش کن مرا. من از کار میروم بگاه بیام که تو در خونه نباشی. این همه جول و پوستک تا جمع میکنی از خونه دفع میشوی میروی. اون نفری که قدری آیله رو نمیدوند، قدری خواهر و اپا و مادر رو نمیدوند، در همون کوچه خور و ذلیل شود. جای او همون کوچه، نه اینکه آغوشی آیله. سینه‌ای همچو خون من زیغم دارم. زنکیش برای خدای با وفا یارم کرده غم بارم. بیشنوی زنک جان از دلی زارم. بم برامد زنک جان. خیلی بسکو تا پوش زنک جان با سیر گشت ببینم وقتی سیر گشت کردن شده. خیلی بم برامد اوچا جان تیار شد. اوچا میریم سیر گشت یک استراحت بریم. خواب شده است، خواب شده است. مردک اوچاتون کجا میروند؟ زنک یک بار دیگه بلند بگو. من نفهمیدم گپ خیتا. یک بار دیگه خیلی بلند تکرار کن. آخه در همه خونه شینند شرط است از قفای ما روند. تو فراموش کرده که مادرم پاره تنی مای تمامی بد نبدی مای. تو ایره فراموش کردی؟ مردک آخه موچاتون کامپیره چی سایر و گشتش چی؟ هر دوی مازم شبهار میرویم یک سایر و گشت میکنیم، یک خوراک شام میخوریم، بر میگردیم. فراموش کردی که مادرم برای خوشبخت شدنی ما، برای یک جایه شدنی ما، برای یک عائله موفق شدنی ما چقدر کوشش کرد، چقدر زحمت کشید، چقدر مهنت کرد. برای خودش نکرد، برای فرزندش کرد، برای کلینش کرد. تو یارو همشه فراموش کردی. ای خطیرت برآوردی ها؟ خیر بعد چی؟ وظیفه شونه، وظیفه مادریشون اجرا کردین. چی اگه ما را یک جایه کردن گفته تا آخری عمری ما ای قفای ما میگردن. کجایی که ما روان باید این کس روان هم خیر. رجب علی بچم تو چی این همه کلین جمع میکنی؟ من نمیخوام هیچ جا رفتم. من همین روز هم خیلی مونده شدم، همین خیلی بیفره شدم. بچم میخوام که در همین خونه استراحت کنم. اوشا جون اما برای همی مونده شدنتون، برای همی خسته شدنتون، خواهین نخواهین همراه ما میرویم. اوشا بیرون در میریم یک خراکک میخوریم، یک باد و هوای تازه. اوشا جون چی گفتی اوچای من؟ شما همراه کلین روین، سیر و گشت کنین، تماشا کنین، خوراک شام خورین، بعد بیایید. تا آمدن شما ما یکم خوراک با مزه پخته میمون. چی گفته جوانا؟ آفرین خاله جان. ندیدیم مردک جان؟ خالم رفتن میخوان در خونه شینن. رفتیم خود ما میرویم. خاله جان شما در خونه شینین، ما همراه بچه تا میرویم، سیر گشت میکنیم، یکم خوراک شام میخوریم و شما تورتی با مزه میاریم. خوب؟ ناراحت نشدیم خاله جان. رفتیم مردک. آفرین زنک جان، آفرین زنک جان. تو ناراحت نشه، تو همی خونه ده بشی، کارو برای خونه را جدی دیدم بگی، خوراک خوب بپس. ما همراه مادر به سیرگشت میرویم، با استراحت میریم، یکون شیرینی میخوریم و بگرمیم یکون اونجا یکون کمبودی نداشته باشه. فهمو؟ ناراحت نشه زنک جان، ما رفتیم. احتیاط کن.